با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی که در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین و بتونیم با همت و همبستگی هرچه بیشتر این روزهای سخت و پشت سر بگذاریم و با پیروزی بر این حکومت جلاد روزهای خوب را برای آینده کشور و مردم عزیزمان ورق بزنیم. خب همونجوری که مستحضر هستین، هفته پیش مصادف بود با 8 مارس یا 17 اسفند، روز جهانی زنان، که به همین مناسبت یک برنامه در رابطه با موضوع زنان مخصوصاً در کشور عزیزمان و همچنین این انقلاب زن زندگی آزادی که با خون مهسای عزیز آبیاری شد و در ادامه آن زنان زیادی با همت و شجاعت اون ترس و واهمه را پشت سر گذاشتند و با اعتماد به نفس بالا انقلاب را به حرکت درآوردند و همچنان با شهامت ادامه میدهند. خب برای اینکه در رابطه با این موضوع زنان به مطالب مختلفی من جمله وضعیت فعلی و آینده زنان ایران و انقلاب زن زندگی آزادی بپردازیم، یک مهمان ویژه‌ای را دعوت کردم که ایشون خانم ناهید حسینی از پژوهشگران موضوع زنان هستند. خانم حسینی، خیلی خوش اومدین به برنامه زنگ سلامت. هرچند بینندگان عزیزی شما رو میشناسم، ولی باز یه مقدمه‌ای در رابطه با خودتون و اینکه چه فعالیت‌هایی را در طی این سالیان در جهت موضوع زنان و همچنین کل فعالیت‌های سیاسی و غیره توضیح بدین تا در ادامه به سری مسائل در رابطه با وضعیت زنان و انقلاب زن زندگی آزادی بپردازیم. سلام دارم حضور شما و بینندگان محترم برنامه و خیلی سپاسگزارم از شما که این فرصت رو به من دادید و همیشه شما حامی و پشتیبان فعالیت زنان هستید و واقعا سپاس ویژه دارم ازتون. من پژوهشگر امور آموزش و زنان هستم و دلیلی که این دو موضوع رو انتخاب کردم این بود که فکر میکنم اگر یک جامعه بخواد توسعه انسانی پیدا بکنه، زن و آموزش میتونه دنبال اون پیروزی برای در راه اون توسعه باشه. به همین دلیل بیشتر روی این موضوع کار کردم. تحصیلاتم در همین زمینه هست، به خصوص تحصیلات عالیه در مورد زن و آموزش انجام دادم در لندن. خب تمام زندگی من به عنوان معلم در جای مختلف، در دبستان، در دبیرستان، در دانشگاه کار کردم و الانم که مدیر هماهنگی گروه وایز هستم، استقلال و برابری پایدار زنان، که البته به وایز معروف هستیم. هدفی که وایز داره این هستش که بیشتر تمرکز داشته باشه روی دختران جوان، اونها رو آماده بکنه برای پذیرش و مسئولیت در واقع در مدیریت کلان در عرصه‌های مختلف آموزشی، فرهنگی و اقتصادی و سیاسی در آینده بعد از جمهوری اسلامی. درود بر شما. بنده اینم اشاره بکنم که خوشبختانه شانس اینو داشتم که با خانم ناهید حسینی بیشتر از 20 ساله که آشنایی رو دارم و بارها در محضر شما از مطالب خیلی خوب شما در جلسات مختلف استفاده کردیم و میدونم که شما فعالیت‌های خیلی زیادی انجام میدین، مخصوصا برای ارتقاء آگاهی زنان. خب ما اگه به یک تاریخچه مختصری از زنان ایران و وضعیت زنان در همین 30-40 سال اخیر نگاه بکنیم، میبینیم که اینها مسیر خیلی بزرگی را با موفقیت پشت سر گذاشتن و در انقلاب ژینا این یهو وارد یک جهشی میشه که واقعا زنان مدیریت این انقلاب و در واقع خط اول انقلاب رو هدایت میکنن. شما قبل از اینکه به وایس برگردیم و فعالیت‌های وایس، دوست دارم اول در رابطه با فعالیت و نقش زنان در این انقلاب ژینا یه اشاره بکنید، چرا که 8 مارس امسال با خاطر این انقلاب زن زندگی آزادی واقعا یک روز دیگه‌ای بود برای زنان ایران و همه مردم ایران به همین منوال. بله، اتفاقا
به نکته خوبی اشاره کردید. ما امسال 8 مارس رو برنامه ویژه داشتیم، کنفرانسی برگزار کردیم در مورد این مسئله که چگونه میتونیم ما زنها یک ائتلاف داشته باشیم و با هم همکاری بکنیم. و دقیقاً این انگیزه‌ای بود که از این انقلاب، من اسمش میذارم جنبش انقلابی ژینا. در مورد تاریخچه فعالیت زنان خب بیشتر از یک قرن میگذره. زنان ایران از نظر فعالیت هاشون نه فقط در ایران بلکه در منطقه بسیار پیشرو بودن و کارهای زیادی کردن. حالا من اگر از مشروطه بهش به طور خلاصه بپردازم، در جریان مشروطه خیلی فعالیت های زیادی داشتن. مدرسه برای دخترها باز کردن، نمیدونم مجله نسوان در اومد، یک گروه انجمن زنان تشکیل شد و متاسفانه در هر تغییری که در ایران وجود اومده زنها علیرغم اینکه هزینه زیادی پرداخت کردن ولی موقعی که به قدرت و به قانون رسید این حق ازشون گرفتن و ما شاهد هستیم تا سال 1963 که میشه سال 41 زنها حق رأی در ایران نداشتن. حتی در قانون مشروطه به عنوان شهروند ازشون اسم بردن بدون اینکه هیچ حق رأی داشته باشن. در زمان رضا شاه هم خب با توجه به اینکه خب برنامه‌ای که رضا شاه داشت این بود که ایران رو به سمت مدرن شدن پیش ببره، در واقع یک جوری جلوی اون فعالیت‌های خودجوشی که در بین زنها که این همه هزینه داده بودن، حتی از خودشون پول دادن رفتن مدرسه باز کردن، چون خیلی مخالفت‌ها از طریق روحانیون وجود داشت برای تحصیل دختران. رضا شاه بهشون گفتش که خب من میتونم بهترش رو براتون درست بکنم و همین کارم کرد. البته خب مدارس زیاد دخترها به مدرسه رفتن، زنها سر کار رفتن، به خارج فرستاد به عنوان دانشجو، برگشتن در دانشگاه‌ها در جای مختلف به کار اشتغال پیدا کردن. مسئله کشف حجاب بود که تاثیر زیادی به نظر من داشته و علیرغم همه این تغییراتی که از بالا داده شد مطالبات زنان در کف جامعه همیشه بوده و ما امروز میبینیم نتیجه‌ای که امروز ما میبینیم دقیقاً به خاطر گذشته ما هست. در زمان مصدق هم خب میدونید 2 تا گزینه رو میز بود. آقای دکتر مصدق میخواست هم صنعت نفت رو ملی بکنه و هم حق رأی برای زنان به وجود بیاره که اونجا باز هم روحانیون مانع شدن و به دکتر مصدق گفتن که حق رأی زنان رو کنار بذار، ما در صنعت نفت ازت حمایت میکنیم و متاسفانه خب البته خب ایشون هم شاید چاره‌ای نداشت. صنعت نفت، ملی کردن صنعت نفت در درجه اول اهمیت بود. بعد خب میرسیم به زمان محمد رضا شاه. خب در اون مقطع به خصوص در سال 41 که انقلاب سفید شد 12 اصل، یک اصلش اصلاح قانون انتخابات بود، زنها حق رأی پیدا کردن، تغییرات زیادی اون هم باز از بالا به وجود اومد در جامعه. خب هممون میدونیم که در زمان شاه همه گونه آزادی برای زنها بود غیر از آزادی سیاسی و خب این شامل همه مردم هم میشد. خب میرسیم به انقلاب اسلامی. در انقلاب اسلامی به نظر من زنان نقش زیادی داشتن، منتها خب متاسفانه اون حق رأی رو که داشتن به جایی که به نفع خودشون استفاده بکنن ریختن تو دامن آخوندها و این به اصطلاح یک مسئله بزرگی بود. بعد میرسیم به جنگ. در جنگ 2 حالت وجود داشت. یکی این که زنهایی که مسلمان بودن از خونه بیرون اومدن رفتن پشت جبهه، نمیدونم بچه‌هاشون رو فرستادن مدرسه. از طرف دیگه ما دیدیم که خب تعداد زیادی که کشته داشتیم همش مرد بود تقریبا و از مردا یک نقش خدایی درست کردن. این کسانی که شهید شدن اسمشون تو کتابا اومد خدای خونه شدن. ببینید جامعه ما دچار یک پارادوکسی هست، یک تناقضی در این جامعه وجود داشت. علیرغم اینکه نهایت تلاششو جمهوری اسلامی نهایت تلاششون رو کردن زنها رو بفرستن گوشه خونه، ما میبینیم که این انقلاب، این اتفاقی که در جنبش ژینا افتاد یک شبه نبود. بله. در واقع ژینا یک جرقه بود اومد به این خرمن آتش زد و این در درون جامعه ما وجود داشت. زنای ایرانی از نظر فعالیت‌هاشون در حتی سطح جهان هم مطرح بودن. کمپین‌های مختلف، تلاش برای تغییر زندگی، نمیدونم این که خودشون تصمیم گرفتن بچه کم داشته باشن، تصمیم گرفتن
ازدواج سفید داشته باشن و خیلی چیزای دیگه. این در سطح جامعه وجود داشت. منتها وقتی که ما میرسیم به مهسا رو که میکشن، یک دفعه این شعار زن زندگی که در سقز داده میشه نه فقط ایران رو در بر میگیره، بلکه منطقه و همینطور در سطح جهانی. یعنی انقلاب ما میشه یه انقلاب جهانی. و از این زاویه من اینجوری حرفمو تمام بکنم، من فکر میکنم که تاریخچه جنبش زنان 2 مرحله داره، 2 تاریخ داره، یکی قبل از مهسا و یکی بعد از مهسا. حالا در رابطه با بعد از مهسا بله، اگر سوالی هست خیلی ممنون. دقیقاً بنده بارها گفتم که اگه ما در آینده بعد از پیروزی بخوایم مشکل زنان رو حل بکنیم، از اونجا که در این برنامه با مناسبت روز جهانی زنان هست، در خب همه جای دنیا هنوز زنان علیرغم شعارهای زیاد، حتی در همین اروپا هم به برابری 100% نرسیدن متاسفانه. خیلی جاها شعار داده میشه ولی در عمل که میخواد انجام بشه متاسفانه حقوق زنان این مقدار پایمال میشه. ولی در کشور ما با 2 تا مشکل روبرو هستیم. یکی عدم وجود قوانین شفاف و برابر برای حمایت از حقوق زنان و دومی اون فرهنگ سالیان سالی که در کشور ما از یک طرف مرد-سالاری رو داریم، از یک طرف مسائل دینی و مذهبی میاد وسط که میگن ارثیه برفرض برابر نباشه و حتی قوانین هم که درست بشه باز اون مسئله فرهنگی شاید 10 سال طول بکشه تا در جامعه ما جا بیفته که برفرض دیدیم. حالا من یه جای دیگه هم گفتم مردهای ایرانی نسبت به سایر فرهنگا دیدیم احترام خوب خانم‌ها میذارن، بذار در ماشین باز میکنن، پولشون حساب میکنن، موقع رستورانی جای میرن، ولی در عمل داخل منازل میبینیم که شاید اون اولویت ها هنوز برابر نباشه. هرچند باز از یه جای دیگه میبینیم که علیرغم قوانین حکومتی خیلی از پدران ایرانی رو من شخصا میشناسم که وقتی تقسیم ارث میکنن هنوز خودشون هم زنده هستن حقوق برابر میدن به دخترانشون. یک جورایی علیرغم مشکلات زیاد ولی باز میبینیم که مسائل فرهنگی هم داره به خوبی پیش میره. نظرتون در این مورد چیه؟ خیلی موافق هستم. ببینید مشکل زنان هم قانونی هم فرهنگی که شما به درستی اونها رو توضیح دادید. اگر ما به دنبال به اصطلاح چاره‌ای باشیم برای اینکه این مشکل حل بشه، به نظر من مسائل فرهنگی و اون جامعه مرد سالار که شما بهش اشاره کردید خیلی مهم هست. متاسفانه در انقلاب اسلامی 57 ما میتونم بگم کم نداشتیم مردان روشن فکری که همین چیزایی که شما بگید در برای خانم در ماشین رو براشون باز بکنن، کادو براشون بخرن. بله. برای ما زنها این چیزا دیگه مهم نیست. مسئله اساسی اینه که اون مرد متوجه این مسئله بشه با زنش، یه زن و شوهر داره حقوق برابر هستن. شما اشاره کردید به این که حتی در جاهای دیگه این مشکل وجود داره. من دیروز یه مقاله میخوندم در مورد زن و شوهرای ژاپنی. زنها در ژاپن 5 برابره مردها در خونه کار میکنن. در همین بریتانیایی که ما زندگی میکنیم یک زن و شوهره که فول تایم کار میکنن، وقتی میان خونه باز این زن هست که 2 ساعت بیشتر از شوهرش در خونه کار میکنه. خب ما وقتی صحبت میکنیم از قانون، اگر پشتوانه فرهنگی و مدنی نداشته باشه اون قانون به درد نمیخوره. ما در زمان شاه داشتیم قوانین بودن اما فرهنگ هنوز زیاد تغییر پیدا نکرده بود. حالا اتفاقی که در کشور ما افتاده و شما به درستی بهش اشاره کردید، در درون جامعه ما یک سری اتفاقات افتاده که این بار مردها نبودن و واقعا میتونم اینجوری توصیفش بکنم. در طول این 44 سال زنها حالت یک فنر داشتن در اون زیر و جمهوری اسلامی به شدت روی اینا فشار آورد. الان رسیدیم به اونجایی که این فنر در رفته. با این اتفاقی که برای ژینا افتاد این فنر در رفته و چه اتفاقی میفته؟ یک انفجار اجتماعی و این انفجار اجتماعی تبدیل شده به یک رنسانس. یک نوزایی در کشور ما وجود اومده که کاملا اون مشکلات و مسائلی که در گذشته بود از بین میبره. رژیم ما یک رژیم آپارتاید جنسیتی است. زن رو در هیچ زمینه‌ای قبول نداره، ولی با توجه به فعالیت‌هایی که زنها در داخل
که انجام دادن و الان هم دارن انجام میدن، من فکر میکنم که این بار 2 مسئله در کشور ما حل شده. مسائلی که همیشه در اپوزیسیون ایرانی راجبش صحبت میشد. ما یک حکومت سکولار میخوایم و حتما باید یک حکومت دموکراتیک هم باشه. الان این جنبش ژینا باعث شده که این 2 مسئله رو میز برای تمام اپوزیسیون گذاشته. سکولاریسم و دموکراسی. اگر در این حکومت سکولار دموکرات برابری جنسیتی نباشه، ما هیچ موقع نمیتونیم به توسعه پایدار برسیم. بنابراین من اشاره میکنم به الان تغییراتی که در جامعه در خارج از کشور شاهدش هستیم، تغییراتی که وجود اومده. مثلا منشوری که اخیراً در اومده، میبینیم که 3 نفرش مرد، 3 نفرش زنه. این اتفاقی نیست. این با برنامه است، برای اینکه نمیتونن اون چیزی که در جامعه ما و زنان ما میگن 50% ما حق میخوایم، مردا دیگه نمیتونن در مقابل اونا بیستن. این بار مردها هستن باید بپذیرن که زنها 50% حق دارن در عرصه های مختلف. فردا اگر رژیم جمهوری اسلامی سقوط کرد، در تمام مدیریت های کلان به نظر من زنها باید 50% از اون سهمیه مثبت استفاده کنن. دقیقاً به همین خاطر هم هست که این حکومت وحشی در طی این تظاهرات این چند ماهه بیشترین فشار رو به خانم‌ها آورده. خیلی کشته دادن خانم عزیز. حتی در این روزهای گذشته هم که شاهد مسمومیت‌های مدارس بودیم، ببینید بیشتر مدارس دخترانه را مورد حمله قرار دادن و همین که از زنان میترسن و خوشبختانه از اون ورم باز میبینیم که ترس زنان ایرانی هم ریخته. دیگه از حکومت نمیترسن، دیگه همه روسری را کنار گذاشتن و همین اعتماد به نفس خانم ها که یه جورایی در یه تحول و جهشی میتونیم بگیم به سطح زنان اروپا و امریکا رسیده، اون ترسشون ریخته شده، اون اعتماد به نفسشون اومده طی مبارزات سالیان زیاد و همین نکته باعث میشه که این حکومت به نظر من به سرنگونی برسه. چون زنان خوشبختانه ماهایی که در اروپا هستیم واقعا بینندگان اینو لمس کردیم که وقتی زنان پای یک حرفی وای میستن دیگه برای همه ثابت شده که اون حرفشون رو انجام میدن و این نکته نشانه از اعتماد به نفس اونا میده و این اعتماد به نفس تنها کافیه که این حکومت به سرنگونی برسه. ولی خب در اینجا حمایت مردان هم خیلی مهمه. نظر شما در رابطه با حمایت مردان از این جنبش انقلاب زندگی آزادی چیه خانم حسینی؟ ببینید جنبش انقلابی ژینا به نظر من ویژگی خاص خودشو داره و یکی از ویژگی‌های مهمش هم همین حمایت مردان از این جنبش بوده. مثلا ما کسانی داریم مثلا فرهاد میثمی. فرهاد میثمی هیچ موقع برای خودش تلاش نکرده که خودش یک امتیاز بگیره. هر کاری که کرده، هر تلاشی که کرده برای زنان یا برای کسانی بوده که در راه به اصطلاح ایجاد تغییرات درست و اینکه به انسان‌ها اهمیت داده بشه برای اون تلاش کرده. فرهاد میثمی با جنبش ژیناست و بسیار کسانی مثل ایشون نقش داشتن. خود شما کم در این زمینه کار نکردین. بنابراین ما داریم یک بخش از مردهایی که به این نتیجه رسیدن که باید در کنار زنها بایستن. این یک بخش مردا. یک بخشی از مردا هست در داخل ایران، اونا هم تحقیر شده هستند. اونا خیلی مورد ظلم و ستم این رژیم قرار گرفتن. اونا هم به طور طبیعی در کنار ما هستند. بنابراین یک بخشی از مردان در کنار این جنبش ایستاده و حمایت بسیاری از این جنبش کرده و ما می‌بینیم که چقدر کشته در این راه داشتیم، چه زن چه مرد و حدود 70 نفر کودک. خیلی متشکرم خانم حسینی. در پایان برنامه اگه یک مختصری در رابطه با این NGO یا در واقع گروهی که شما داریم به اسم وایز که خوشبختانه بنده هم شانس این داشتم در اون کنفرانس همایش شما حضور داشته باشم که از طریق زوم برگزار کردین، یک مقدار مختصریم در این مورد اگه بفرمایید ممنون میشم. خیلی متشکرم. در مورد وایز باید بگم که خب اولا شبکه است، سازمان نیست، حزب نیست، یک شبکه‌ای هست. هر کسی مانیفست وایز رو قبول داشته باشه در هر کجای دنیا باشه میتونه کارشو پیش ببره. ما الان در 15 کشور نیرو داریم و تلاش میکنیم که در کشورهای دیگه هم به ثبت برسونیم. وقتی ثبت بشه به هر حال هویت بهتری پیدا میکنه.
ما نیروهای خیلی خوبی در داخل ایران داریم. در همایش هم از ایران شرکت داشتن و هم از کشورهای مختلف و در این همایشی که برگزار کردیم، اولین همایش وایز بود، 22 سخنران داشتیم. از تمام جریاناتی که در درون اپوزیسیون وجود داره ما یک سخنران دعوت کرده بودیم و 370 نفر شرکت کردن، منتها می اومدن می رفتن و تیمی که برای برگزاری این کنفرانس کار کرد تیم جوان وایز هست، چون تلاش میشه بیشتر خانم هایی که جوانترن عضو وایز بشن و بسیار خوب اداره کردن. مدیریتشون حرف نداشت، نظمی که در کارها وجود داشت قابل تحسین بود و سخنرانی اول و سخنرانی آخر 2 تا بیانیه که وایز داده بود توسط 2 نفر از اون خانم‌های جوان خونده شد. هدفش چیه خانم حسینی؟ بله ببینید وایز در واقع هدف بزرگی رو در مقابل خودش گذاشته. هدف اصلیش این هستش که زنها رو توانمند بکنه، برای اینکه وقتی به یک خانمی میگی که بیا در میدیا مثلا برای مصاحبه خجالت میکشه مثلا، یا اینکه در مقابل 2 نفر بخواد بیست صحبت بکنه نمیتونه صحبت بکنه، یا اینکه مثلا اعتماد به نفسش ممکنه پایین باشه. وایز یک پلتفرمی رو در اختیار اینا قرار میده، آموزش میده که اینها بتونن در رسانه، در سخنرانی ها بتونن خودشون رو در واقع نشون بدن که دقیقاً منطبق با اهداف وایز هست، توانمندسازی زنان. بعد این از چه طریقی انجام میدین این آموزش ها و این شبکه سازی را؟ ما الان خب میدونید که بیشتر فعالیت هامون آنلاین هست. وایز گروه های مختلفی داره. مهمترین گروهی که فعالیتش خیلی وسیع هست گروه آموزش وایز هست و در واقع میتونم بگم که اون همایش هم توسط گروه آموزش وایز برگزار شد. رسانه داریم، رسانه زنان، و همینطور در اینستاگرام وایز میدیا که عنوان رسانه وایز هست و چهره های خیلی خوب در میدیا داریم. بچه ها شرکت دارن در میدیا، در به اصطلاح رسانه‌های ایرانی و همینطور در رسانه‌های خارجی هستن، فعال هستن. اگه کسی هم دوست داشته باشه میتونه عضو بشه؟ بله، از طریق سوشال میدیا، هم تلگرام، هم اینستاگرام، که لینک اینجا میذاریم، بینندگان میتونین دسترسی داشته باشن. خیلی ممنونم از اینکه تشریف آوردین. در پایان اگه نکته خاصی هست که بینندگان بشنون به مناسبت روز جهانی زن که چند روز پیش بود بفرمایید لطفاً. من فکر میکنم که 8 مارس همیشه برای ما این ویژگی رو داشته که زنها در اون روز بیشتر همدیگه رو پیدا میکنن. راستش نمیدونم، شاید از اول بهتر بود من تبریک بگم، ولی الان هم دیر نشده. هر موقع بخوای به زنها به خاطر فعالیت‌هاشون تبریک بگی دیر نیست. من به شجاعتشون، شجاعت زنان ایرانی ایمان دارم و فکر میکنم که با توانایی که از خودشون دارن، با توجه به این که شجاعت زیادی به خرج دادن، زنها هستن آینده ایران رو میسازن. من براشون واقعا آرزوی موفقیت میکنم. درود بر شما و متشکرم از اینکه به برنامه زنگ سلامت تشریف آوردین. بدون تردید این انقلاب با هدایت و مدیریت زنان عزیز ایرانی شروع شد، با قتل ندا آقا سلطان، با قتل مهسا امینی و 10 زن شجاع دیگه که پیشروان این جنبش بودن و خواهند بود. امیدوارم که این انقلاب و این جنبش همچنان با شهامت ادامه پیدا بکنه و سال دیگه 8 مارس رو ما با آزادی و سرافرازی در کشورمون به بزرگترین روز جهانی زن تبدیل بکنیم و هزاران زن فعال دیگه از سراسر دنیا دعوت بکنیم و در خیابان‌های ایران جشن بزرگ روز 8 مارس رو برقرار کنیم. در اینجا با اتفاق خانم ناهید حسینی با شما بینندگان خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار، به امید پیروزی.